بنامیاد خداوند بخشاینده و مهربان، سلام عرض ادب خدمت شما عزیزان بیننده. امیدوارم هر کجا هستین جور صحتمند و سر حال باشین. باز مایشنی عزیز در برنامه جهان صحت خدمت شما عزیزان بیننده حضور دارم و امیدوارم تا پایان برنامه با ما باشین. موضوعی که امروز در برنامه خود انتخاب کردیم در رابطه با مشکلات رفتاری نزد جوان است. مهمان برنامه ما هم دکتر صاحب امینه طبیب زاده. شما هم میتونید به برنامه تماس بگیرید و هر سوالی که داشته باشین از ما از دکتر صاحب جویا شوین. سلام خدمت شما دکتر صاحب، خوش اومدید به برنامه. سلام عرض ادب به شما و به تمام بینندگان عزیز. سلامت باشین دکتر صاحب. میشه در ابتدا مشکلات را تعریف کنید که مشکلات رفتاری نزد جوانان چگونه هست؟ مشکلات رفتاری نزد جوانان مشکلات پرخاشگری، بزهکاری و ضررهای اجتماعی که یکی بر دیگه میرسانند و اختلالاتی که از این باعث برشان وارد میشه، افسردگی ها و ناراحتی های می باشه که هم سبب ناراحتی نزد خودشان است و هم باعث مزاحمت و اذیت دیگران میشه. بله، سلامت باشین دکتر صاحب. میشه در رابطه با عواملش بگوین، عوامل که باعث میشه جوانان دچار تغییر رفتار خودشان چگونه هست و عوامل که عمدتا باعث تغییر رفتارشان میشه کدام ها هست؟ عوامل یکی بود اجتماعی داره که از خانواده و اجتماع نشأت میگیره و دیگه خود امی مرحله عبور از کودکی به نوجوانی و که بالاخره برای به جوانی میرسن، به بلوغ میرسن، این یک سلسله تغییرات هورمونی، فیزیکی و روانی داره که تحولاتی که میآید، تغییراتی که میآید و تا که تجارب نو روبرویشان می آید و اینا یک سلسله فشارهای روانی، شگفتگی ها و تغییرات فیزیکی که می آید، تحول و تغییر و دیگرگونی هایی که در جسم و روان می آید و هویت خود جستجو می کنند، اینمی سبب بحران های می شه که اگر در خانواده و اجتماع اینا درک شوند و والدینشان و معلمینشان مطالعات روانشناسی داشته باشه و بفهمند که تکنیکی برخورد کنن امرایشان، اینا راحت تر از این مراحل عبور میکنن. در غیر از او اگر معلومات نباشه و امرایشان خشونت و زدیت صورت بگیره، باز مشکلات و پرابلم های زیاد را رو برو خواهد شده. دقیقاً، سلامت باشین دکتر صاحب. قسمی که شما هم در لابلای صحبتایتان از این صحبت کردین که در جریان کودکی هم دچار مشکلات میشه، مشکلات که در جریان کودکی برشان پیش میشه و رخ میده، کدام عوامل میتونه در آینده برشان به بار بیاره؟ مشکلاتی که در کودکی میبینن خب از خانواده و مکتب نشأت میگیره و از محیط و دوستا و در راه مکتب مخصوصا و این سبب مشکلات و بحران های در آینده میشه که اینا را یا به افسردگی ها سوق میده یا به انزوا، گوشه‌گیری و یا خشونت و پرخاشگری و اگر دوست بدی در مقابل رایشان پیدا شوه، باز اونموس که به انحرافات اخلاقی، انحرافات جنسی، انحرافات رفتاری و همچون مشکلات مواجه میشه. نخیر، سلامت باشین دکتر صاحب. امیدوارم از بینده هم متوجه نکات بوده باشن. دکتر صاحب، در رابطه با اجتماع هم یادآور شدین. اجتماع میتونه چگونه تاثیرات بالا یک جوان داشته باشه و بخصوص در طرز تفکر و رفتارش؟ اجتماع اگر یک اجتماع سالم و مثبت باشه، اجتماع را والدین کوشش میکنن که اجتماع خوب را، یعنی در اجتماعات خوب، در مصروفیت های خوب تلاش میکنن که نوجوان خود
شامل بسازن، مثل کلاب های ورزش، کورس هایی که مهارت های مثل نقاشی، رسامی، کمپیوتر و همچو لسان، همچو مهارت هایی در کنار مکتب فرا بگیرن. باز هم امو اجتماعات هم که آدم های یا افراد خوب و سالم باشه بسیار خوب است. در غیر از او اگر در بعضی از همچو اجتماعات هم افراد ناسالم باشه، باید خانواده ها مواظب باشن، برن ببینن استادایشان، همسنفیایشان متوجه باشن. امیر رفتن و توجهشان محیط هم متوجه می سازه که اینی خانواده مواظب اولاد خود است، به او نمیتونن ضرر رسانده. دیگه مصروفیت های سالم انتخاب کردن سبب از این میشه که وقتی که نوجوان مصروفیت سالم داشت، فکرش طرف مسائل انحرافی نمیره. نخن سلامت باشین دکتر صاحب، ممنون شما. دکتر صاحب، در بعض وقتها متوجه میشیم که فامیلا اصلا توجه به اطفال شنا در قسم که شما هم در لابلش صحبت هایتان یاد برشن، اگه توجه خاص داشته باشه دیگر هم نمیتون به توجه کم بر اونا نگاه کنند. بله. نظر شما چگونه هست؟ آیا ای که یک فامیل و یا خانواده طفلشان مقایسه میکنه با طفل دیگر و یا هم کم زدن خود طفل در آینده میتونه باعث تغییر رفتارش و تغییر ذهنیتش در مقابل فامیل شود؟ مقایسه منفی بسیار نتیجه خوب نداره. در کل طفل خشن میسازه، ناراحت و آزرده میسازه از خانواده. وقتی که این ناراحت و آزرده شد، با هر کسی که ما از طریق خشونت یا توهین و تحقیر، بالخصوص ولو عزیزترین کسش توهین و تحقیر کنش که مادر یا پدر باشه، توهین و تحقیر زدی می سازه و به شکل کوشش میکنه که انتقام خود بگیره، حتی با ضرر رساندن به خود کوشش میکنه که انتقام امی بی توجهی و یا مقایسه غلط که سر غرورش جریحه دار می سازه یا توهین و تحقیر میشه انتقام میگیره. بله. انتقام شاید درس نخواندن باشه، شاید نان نخوردن باشه، شاید پیشانی ترشی، گپ نزدن، جنگ کردن در خانه، جنگ کردن در بیرون، کارخانگی نکردن و انواع و اشکال مختلف داره. نخن. سلامت باشین دکتر صاحب. در این رابطه هم بگوین که کدام افراد بیشتر در کدام سنین مواجه به مشکلات رفتاری میشن و آیا سنشان مشخص شده که از کدام سن تا کدام سن است و یا در سن نوجوانی که تازه پا به سن قانونی خود میمانن دچار این گونه مشکلات میشن؟ زیادتر از این سنهای 10، 11 و 12 شروع میشه. این نظر به افراد فرق میکنه که تازه تازه تحولات و دیگرگونی های فیزیکی و روانی و جنسی البته رخ میده. امی تحولات و دیگرگونی ها ذهن کودک که به نوجوانی میره دیگرگون میسازه و از امینجا مشکلات شروع میشه. اگر توجه برش بود، زیادتر والدین که اطفال در سن نوجوانی دارن، اگر کوشش کنن که روانشناسی اطفال، نوجوان و جوانان بخوانن، والدین که سواد دارن خوانده میتونن. روانشناسی اطفال، نوجوانان و جوانان بخوانن، اینا بسیار زیاد میفهمن که چی تحولات و چی دیگرگونی هاییست، از ملامت کردن به جای، قضاوت کردن به جای و یا ای که نتانن درک درست از کودک خود یا نوجوان خود کنن، رهایی میافن، میفامن و برخورد خوبتر و بهتر و مناسبتر هم رایشان میکنن. بله، دقیقاً. سلامت باشین دکتر صاحب. مطمئن هستیم که اگر رفتار خانواده با کودک خوبتر باشه، میتونن اونم رفتار خودشان در جامعه بهتر تشخیص بدن و رفتار بکنن. دقیقاً.
از نظر شما چگونه است دکتر صاحب که باید رفتار خانواده که امرای طفلشان چگونه باشه؟ اون پرخاشی که در خانه امرای طفل صورت میگیره یک مکتب میتونه باشه ای که اونا یاد بگیرن در بیرون امون رقم عکس العمل نشان بدن؟ هر قدر که از آوان کودکی به کودک ارزش داده شود تا نوجوانی تا آخر ارزش داده شود، احترام به شخصیتش قائل شوند، متوجه باشند که غرورش نشکنانند یا جریه دار نسازند. توهین و تحقیر بسیار ضربی روحی بد میزنه به کودک که پیشروی دیگه کس به خصوص تحقیر شوند، بل خصوص پیشروی همسن و سال خود یا خیش و همسنفی خود توهین شوند، تحقیر شوند، او درد بسیار بده در روان کودک میمانه. کوشش کنن که کودک خود درک کنن، ارزش بتن، با نکات مثبتش پیدا کنن و از او یادآوری کنن، تشکری کنن و پیش دیگرها بالا بزنن کودک خود، نوجوان خود. وقتی که پیش روی دیگرها اینا را به عوض تحقیر و توهین تعریف کردن، دفتن میبینن که چقدر طفلشان زیادتر علاقه میگیره که رفتار مؤدبانه از خود نشان بده، کار بکنه در خانه، کارخانگی خود زیباتر انجام بده، درس خود بهتر بخونه، به مکتب با سر و وضع مناسب و شایسته حاضر شوه به دروس خود. امی که تعریف کنن، ارزش بتن، پیش دیگرها تعریف کنن، این بسیار تاثیر خوب و مثبت خود بالای نوجوانا داره. بله، سلامت باشین دکتر صاحب، ممنون شما با صحبت تا دوباره برمیگردیم. از آن بینده فعلا هم میان برنامه کو تا زود برمیگردیم. بازم سلام مجدد خدمت عزیزانی که تازه با ما پیوستند و عزیزانی که تا این دم با ما بودند. قسمی که در ابتدای برنامه هم یادآور شدم، موضوع امروز برنامه ما در رابطه با مشکلات رفتاری نزد جوانان هست و مهمان برنامه ما هم دکتر صاحب امینه طبیب زاده در برنامه حضور دارند و شما هم میتونید با شماره تماس برنامه تماس بگیرید و سوال که داشته باشین از دکتر صاحب جواب شوین. دکتر صاحب، میشه در رابطه با راه حل هایش بگوین که راه حل های برای جلوگیری از اینکه یک جوان دچار مشکلات رفتاری شود چگونه است و کدام روش ها بهتر است؟ به خاطر به خاطر که جوان بتانه که در امنیت روانی به سر ببره و امو تحصیل خود به شکل آرام و مثمر پیش ببره، به انتخابهایش باید والدینش احترام داشته باشه. در بسیاری پیش ما میاین و شکایت دارن از این که میگه پدر و مادر فرمایش میده که تو باید اینی رشته را بخوانی، طب بخوانی یا انجینری بخوانی یا تو معلم شوی یا مثلا ژورنالیسم ما خوش دارم اجازه نمیتن و همچون مسائل. هر قدر که جوان مطابق آرزو و میل خود رشته خود انتخاب بکنه، اونم قدر موفق می باشه. بله. موفق می باشه، استعدادش بهتر شکوفا میشه و نتایج خوب می گیره. بنان با انتخابات تحصیلی، انتخابات مهارتایی را که انتخاب میکنن، تحصیل یا شغل و وظیفه را که انتخاب میکنن، خانواده باید احترام قائل شوند و مانع پیشرفتش نشن و فرمایش خود سر جوان خود تحمیل نکنن. به خاطر که اگر تحمیلی ولو فاکولته طب برشان اولادشان بخوانه، با بی‌علاقگی میخوانه، از او یک دکتر موفق یا انجینیر یا هر رشته که پیش پدر و مادر بسیار عالی و بالا باشه، اما چون به علاقمندی نخوانده، آدم موفق نمی باشه، با دلسردی پیش میبره.
نکن سلامت باشین دکتر صاحب، ممنون شما. قسم که شما هم گفتین خانواده نباید زیادتر در امور زندگی فرزندانشان مداخله کنن، منظور از مداخله کردن ای که در سطح تحصیلشان باشه یا سطح ازدواج، چون بعض اوقات میتونه سطح تحصیلشان باشه اونا یک رشته خوش داشته باشن ولی فامیلشان میگه باید یک رشته متفاوت تر بخونن. آیا این هم باعث میشه که فرد یک یا یک جوان در مقابل فامیل شغلمند شوه نتونه درست به متصمیمی که داره تصمیم درست بگیره؟ جدا ناراحت میشه و یک مسئله بسیار خوب دیگه هم که شما اشاره کردین و متوجه شدم که باید گپ زده شود، مسئله ازدواج است. بله. که بسیاری وقتا آدم از مراجعین میشنوه که ما میگن ما در کابل مثلا بودیم، استاد پانتون بوده یا محصل بوده که مادرم میگه بر ما زنگ زده که شیرنی تا گرفتیم بچیم، حتی بر بچه ها به تصمیم و علاقه مندیشان احترام نشده و پرسان نشده که ایجا چون بچه ها به خاطر گفتم که ملک مرد سالاری هست، از دخترها قطعا پرسان نمیشه. در اکثریت جاها که چقدر سوال حیاتی هم هست که باید پرسان شوه، انتخابشان ارزش داده شوه، به انتخابشان احترام شوه، چون مسئله زندگی است باید قبولیشان خوششان مطرح باشه. اینم تو که در مسئله تحصیلی او یک آدم دلمرده و مایوس و ناامید در رشته خود است ولو بهترین رشته باشه. بله. امی رقم در مسئله ازدواج ولو که مادر پدر خوش باشه که در آدم پیسه دار دادیم یا بسیار دختر خاندانی رو برش گرفتیم، وقتی که او خوش نباشه، بله، مهم علاقیش است که چگونه باشه، یا به کس دیگه علاقه داشته باشه یا او رو خوش نداشته باشه، زندگیش تا وقتی که میمره زهر مار است. و آنقدر دیدیم ما به شما مراجعین آمده که آنقدر متنفر است از والدین خود و کسایی که این کار را دقیقشان کرده که به حد زیاد. بنابراین باید احترام شود به علاقمندی ها و انتخاب جوان ها. بله، سلامت باشین دکتر صاحب، ممنون شما. قسم که شما هم گفتین درست است فامیل رول داشته باشه در قسمت ای که فرزندشان باید چیگونه باشه، ولی باید سهم بیشتر به خود فرزندشان بده تا که علاقه و خواست خودشان چیگونه هست. میشه در رابطه به حمایت خانواده هم بگوین که حمایت خانواده چیگونه است و چقدر نقش اثرگذار بالای خود فرد دارد ای که رویه و رفتارش طرزی که قسمی که همه میخوان و قسم باشه؟ حمایت خانواده در برابر تصمیم ها و علایق جوان بسیار رول اساسی داره. وقتی که تشویق میشه، وقتی که والدین یا یکی از بزرگای یا کسی که زیاد امرای جوان دوست است، خواهرش باشه یا برادرش یا پدر مادر، وقتی که بگویم من همراهت هستم، کمکت میکنم، یا استعدادایش پیدا میکنن که در کدام زمینه استعداد داره و زمینه سازی میکنن بر پرورش استعداداش. در بخش ورزش است، در کلاب یا مو رشته خاصی که دوست داره شاملش میسازن، یا از نگاه مالی حمایتش میکنن، یا هر مهارت یا کورس به اصطلاح خوش داره، مثلا انگلیسی لسان خوش داره کورس برش میگیرن، فیسش هم به اسلام میتن، یا کامپیوتر یا هر هنر یا مهارتی که دوست داره، یا در مسائل درسیش همراهش درس میخوانن، همکاری میکنن، همراهی میکنن، بسیار زیاد نقش اثرگذار داره و استعدادش رشد پیدا میکنه و تشویق میشه و روز به روز پیشرفت میکنه و آدم بسیار سالم و کمک رسان و مهربان به دیگران میتونه باشه.
دقیقاً سلامت باشین دکتر صاحب، ممنون شما. ای که در نظر گرفتن خود خواسته فرد چقدر به خودش بارزش است از نظر دیگران که باید در نظر گرفته شود و چقدر اصالت بالایش مگذاره چگونه هست؟ آیا واقعاً که وقتی که یک خواست داشته باشه و از طرف فامیلش یا اعضای فامیلش یا دوستا پذیرفته شود چقدر میتونه اصالت مثبت بالای خودش فرد داشته باشه؟ سر روانش بسیار تاثیر مثبت سالم داره. بسیار زیاد احساس خوشی، غرور و افتخار میکنه وقتی که همراهی شوه، وقتی که دست رفاقت و صمیمیت و کمک و همدلی برش داده شوه. غرور، احساس غرور، احساس افتخار و بسیار در هر بخشی که از پیشرفت بسیار خوب پیدا میکنه و سر اخلاق و شخصیتش رول بسیار خوب داره. آدم میبینین که آدم مهربان، صمیمی و کمکگر به بار میآید. نیکن سلامت باشین دکتر صاحب، ممنون شما. در رابطه به شخصیت رفتار و طرز رفتارشان صحبت کردیم. از دیدگاه روانشناسی بهترین فرد دارای رفتار خوب کدام فرد گفته میتونیم که دارای فرد دارای رفتار نرمال باشه و از نگاه روانشناسی هیچ کدام مشکل نداشته باشه؟ کسی که بتانه سازگار باشه، دیگر پذیر باشه، یعنی معیارهایی که باشن احساس هم حس هم دیگر پذیری داشته باشه، خلق خوش و مهربان داشته باشه، کمکگر باشه، چی در مسائل مالی باشه، چی در مسائل درسی یا کاری یا دانشی که داره، اینمی توانایی و قوت اخلاقی را داشته باشه که امی دانش خود به دیگران برسانه تا اونا را کمک کنه که در کارهایی که یاد داره اونا بتانن و کارها را بکنن، موفق باشن، کار خوب پیش بره در هر تیم یا هر جایی که از چی مسئله صنف باشه یا کار، مسئله کار و کارمند باشه، آدم کمکگر باشه و خوش برخورد و صمیمی باشه، دارای ما میفهمیم که آدم از نگاه روانی آدم سالم، قوی و خردورد است. دقیقاً سلامت باشین دکتر صاحب، امیدوار هستم که عزیزان بینده هم بینده برنامه بوده باشن و توصیه‌ای که دکتر صاحب داشت و نظریاتی که پیشنهاد کردن امیدوار هستم در زندگی عملی بسازین و تا یکی که بتونین یک فرد موفق باشین. عزیزان بینده فعلا هم میان برنامه کوتاه داریم، زود برمیگردیم. امروز شما خوبان را خوان هستید. بازم خوش آمدین عزیزان بینده در این قسمت برنامه. سپاسگزاری میکنم از تک تک شما که تا اینجا ما را همراهی کردین. دکتر صاحب، میشه در رابطه به انتخاب کردن دوست هم بگوین؟ چون بعض از عزیزان هستن چون وقت دوست انتخاب میکنن در رابطه به شخصیت و طرز تفکر و فکر و رفتارشان انتخاب نمیکنن، می فقط باید دوست باشه و انتخاب کنن. از نظر شما چگونه است و چقدر میتونه تاثیر منفی و مثبت بالای روح و روان و رفتار خود فرد داشته باشه؟ انتخاب دوست بسیار زیاد تاثیر داره. تجربه نشان میده که یک چیز بسیار خوبه را چه لباس باشه، هر انتخابی که باشه، وقتی که والدین برای جوان یا نوجوان خود انتخاب میکنه او را قبول نمیکنه ولو بهترین چیز باشه. بله. اگر باز عین چیز دوستش اوکی کرد، باز اونم را به بسیار شوق قبول میکنه. به او خاطر تأثیر بسیار زیاد داره دوست و نظریه دوست و صحبتهای دوست. به او خاطر باید پدر و مادر برن، وظیفهشان است که برن در مکتب صنفیهایش را ببینن، بفهمن کس کدام فامیل هستن، خودش چه قسم شخصیت داره، با معلم ها صحبت کنن، معلمش، همصنفیش، دوستش یا در بیرون کدیکی میگرده، حتی بخواین خانه دوستش ببینن یا برن خانهش ببینن یا در بیرون دعوت کنن خودش همراه دوستش صحبت کنن ببینن تا خاطرشان هم جمع شوه. و اگر
کدام مشکل خرد و ریزی می باشه خودشان می تانند که امو مشکلاتی که حتی دوستش داره به نوع از انواع مشکل رفع کنن با پیشنهادات دوستانه و صمیمانه در غیر از او اگر متوجه میشن که دوست یعنی خطرساز است باز با صحبتهای منطقی بقبولانن به نوجوان خود یا جوان خود که از امو دوست خود صرف نظر کنن دیدن والدین با دوست جوان چی دختر باشه چی پسر باشه بسیار حتمی و ضروری است که باید ببینن و مطمئن شوند از اخلاق و رفتار بله ها سلامت باشین دکتر صاحب ممنون شما یکی از روش های غلط که در فامیل ها وجود داره در نظر گرفتن فرزندشان است از نظر شما چگونه هست و باید چی مدت زمان را بر فرزند و یا اولادای خودن وقت بگذرانند تا ای که خواستها، آرزوها و نظریات و پیشنهادات چون که در یک فامیل زندگی میکنن مد نظر گرفته شد و به تصمیمی که اونا دوست دارن احترام شد و تصمیمشان در گاه موارد مورد تاییدی قبول بگیره و از اون تصمیم یا نظری که میتونه استفاده صورت بگیره پرسان کردن نظر جوان و نوجوان در هم در مسائل خود جوانا یا نوجوانا مسائل که شخصا مربوط خودش میشه که مسئله لباس است مسئله رشته تحصیل یا داینده زندگی آینده یا اهداف تحصیلی یا زندگی شخصی نظریه خواستن بسیار گپ خوب و نیک است اگر نظر ضعیف و سبک به اصطلاح داشت یعنی نمیتونست که انتخاب دقیق و خوب داشته باشه یعنی به سن عقلی مناسب سن خود نرسیده باشه بعض افراد یا بعض نوجوانا باز او وقت میتونن که با الفاظ بسیار مناسب و خوب راهنمایی نیک بکنن تا انتخاب بهتر و دقیق تر داشته باشن در غیر از او حتی در مسائل خانوادگی مثلا میخواین پرده یا دیکوریشن خانه را تغییر بتن یا رنگ پرده را یا هر مسئله خرد و کلانه که در خانه باشه نظری جوانا و نوجوانا خواسته شود بسیاری وقتا یک جوان یک نوجوان یک نظر بسیار خوب و قوی داده میتونه که حتی پدر و مادرش با وجود که آدم های بسیار فامیده و رسیده هم هستن متوجه بعضی همچون باریکی ها نشده بودن بنان هر قدر که ارزش داده میشه به جوان به نوجوان نظریاتش قدر میشه در تصامیم خانه سهم داده میشه اما قدر اعتماد به نفس جوان بلند میره و او را در دیگه تصامیم که داینده میگیره چی مسائل شغلی تحصیلی و یا انتخاب همسر او را قوی تر و با اعتماد به نفس می سازد. بسیار گپ مؤثر و دقیق است. نظریات جوانا گرفته شده. بله. دقیقاً سلامت باشید دکتر صاحب چون در بعضی فامیل‌ها هستن اصلا وقتی که فرزندشان کوچکتر در خانواده باشه بعد نظر گرفته نمیشه بخوای اگر کدام مشوره بده یا کدام پیشنهاد داشته باشه ببین تو هنوز خیلی خرد هستی تو در جای خود بشی کلانا باید به این مسئله رسیدگی کنه از نظر شما چقدر بالای خود کودک یا مفرد که میخوای پیشنهاد بده تاثیر داره و میتونه باعث عقب ماندگی از او شوه افراد تفاوت‌های فردی وجود داره افراد احساساتشان عواطفشان روان و ذهن و افکار و رفتار از همدیگه متفاوت دارن شاید سر بعضی‌ها تاثیر نکنه به تفاوت تیر شوند نه بعض افراد بسیار اعتماد به نفسشان ضعیف می‌سازن اکثرا اعتماد به نفس جوانا و نوجوانا را ضعیف می‌سازن
و اونا توهین میشن. وقتی که توهین شدن بلخصوص پیشروی افراد دیگه که عزتشان خوار میشه، عزت نفسشان تخریش میشه، بسیار ناراحت کننده و دردآور است از نگاه روانی، که اینا را زیاد ضربه میزنه در مسائل تحصیلی، در مسائل که در اجتماع اونا باز دیگه جرات نمیکنن که نظر خود بتن. بسیاری وقتا بسیار مهم است که یک گپ باید بگوین، اما دیگه میترسن، جرات ندارن که نظر خود بتن. بنان سبب پسماندگی یا عقب ماندگیشان در امورات اجتماعی، درسی و شغلی میشه. بله دقیقاً. سلامت باشین دکتر صاحب، ممنون شما. امیدوار هستم که خانواده های عزیزم متوجه اطفال شان باشن، چون بهترین شخصیت سازی از دوران کودکی برشان آغاز میشه متوسط خانواده. دقیقاً، وقتی که در خانواده اونا تحت تاثیر قرار بگیرن و نتونن الفاظی که به دل دارن را بگوین، در آینده برشان خیلی مشکل به وجود میشه. و سپاسگزاری میکنم دکتر صاحب شما که در برنامه ما حضور پیدا کردین، ممنون شما. سلامت. از دان بینده این هم بود برنامه امروز ما. تا تقدیم نمودن برنامه بعد همه شما را به الله سبحانه و تعالی میسپارم. الله یار و نگهدار همه شما.